ای و با دگری نشستی، رفته ای و با دگری نشستی، خانه امید مرا شکستی. شعرش یادم رسید. خزان و بهار من، بهار من رفت و نیومد، نگار من، نگار من سپری شد شب جدایی، به امیدی که تو بیایی. آخر ای امید قلبم، با من از چه بی وفایی. آخر ای امید قلبم، با من از چه بی وفایی. بنده سید مصطفی میرهاشمی، تخلصم در اشعارگویی طوفان، فارغ التحصیل از دانشگاه هنرهای زیبای دانشگاه تهران در سال 52 و در زمان خودم در باشگاه افسران مهندسی ارتش برنامه‌های تلویزیونی زنگوله ها، چنته، جوانان، کارگران و برنامه نوروزی سالیانه اجرای نقش داشتم. 45 ساله که فعالیت هنری دارم. رشته تحصیلیم تئاتر. از بعد از انقلاب اجرایی نداشتم. از سال 84 کار آواز رو به صورت ردیفخوانی اصیل سنتی از هنرمندان اصیل، استادان اساتید بزرگ چون استاد بنان، بدیزاده، خانساری، دارویش رفیعی، کوروش سرهنگزاده، ایرج بسطامی و سایر هنرمندان بازم آتش به جان زد جدایی. آفت خرمن رو وفایی، نوگل گلشن جور و جفایی، از دل سنگت تو مست از می به چمن، خندان چون گل از مستی بر گریه من. با دیگران در گلشن
نوشیم من ز فراغت ناله کنم تا کی من ز فراغت ناله کنم تا کی پای پرتاول من تو بحت را تن گرم و زدم و نمیکشی میرم مقبودم و گیزای لبون مای بهم سبز عقاب باورم نمیشدی معجزه بود به گمانم تو سرابی یه سراب شادی ما رو یه مش دنیا پرست، یه مش آدم هایی که دوست ندارن مردم رو شاد ببینن شادی رو از ما گرفتن. میخوام بخونم ولی با کدوم صدا؟ میخوام بخونم ولی با کدوم صدا؟ این در خونه منه، دارم رنگش میکنم تا شاید بازسازی بشه. عمر حقیقت به سر شد، عهد و وفا بی اثر شد، ناله عاشق ناز معشوق هر دو دروغ و بی ثمر شد. راستی و مهر و محبت فسانه شد، قول و شرافت همگی از میانه شد. از پی دزدی وطن و دین بهانه شد. شب به گلستان تنها منتظرت بودم، باده ناکامی در هجر تو پیمودم. منتظرت بودم منتظرت بودم. آن شب جان فرسا من بی تو نیاسودم، وه که شدم پیر از غم آن شب و فرسودم. منتظرت بودم منتظرت بودم. شمع و پروانه منم، مست میخانه منم، رسوای زمان منم، دیوان منم، یار پیمان منم، از خود بیگان منم، رسوای زمان منم، دیوان منم. چون باد صبا در بدرم، با عشق و جنون هم سفرم، شمع شب بی سحرم، از خود نبود خبرم، رسوای زمان منم، دیوان منم. تو ای خدای من شنو نوای من، زمین و آسمان تو
حسین خواجه امیری، شعر عبدالله الفت، آهنگ پرویز یاحقی، اجرا 1340، زمان اجرا 5 دقیقه و 30 ثانیه در دستگاه بیات ترک. خواننده حسین خواجه امیری. نام آهنگ ساز شکسته. غزل ترانه از حافظ. عشقت و جا آمده از بد حادثه اینجا به پناه آمده مثل یک ساز قدیمی خورم از حرف نگفته کاش که حرفامو میگفتم با تو خیلی شسته رفته با اون غرور بیجا دلمو دیوونه کردی رفتی و چشم تو میگو که دیگه بر نمیگردی که دیگه بر نمیگردی بی تو شبهام بی ستاره سرد و تار و بی فروغه میدونم با گریه آخر همه عشقا دروغه همه عشقا دروغه دست یادتونه آهنگ بعدی رو از هنرمند ارزنده گلها میخونیم. زنده یاد. فکر میکردن من الان دارم میخونم از همون دسته از افرادی هستم که برای نیازشون میخونم. شاید نیازمند بودم ولی اون روز برای نیازم نمیخوندم. دلم گرفته بود، خیلی حال بدی داشتم. اومدم امامزاده صالح برای زیارت، تو ماشین که نشسته بودم تو عالم خودم بودم میخوندم که یکی گفت آقا یه خود بلندتر بخون ما هم استفاده کنیم. منم مردمی هم با مردم زندگی کردم. هنرم رو که هنر نمیدونم برای مردم میدونم. هر چی که هستم این مردم هستن که من هستم. اگر اینها نباشن من هیچی نیستم. هنری هم ندارم که بخوام بهش افتخار کنم. سنی هم ازم گذشته، نزدیک 65 سالمه. با این حال سعی میکنم که تا اونجا که نفس داشته باشم بتونم برای مردم شادی درست بکنم. اون روز بود که مردم وقتی من خوندم یه عده‌ای نمیدونستن، به عنوان نمیدونم چی بهش میگن، اسمش نمیدونم چی اسمش چی بذارم، مردم پولی به من دادن و این نون رو تو دامن من گذاشتن و از همون روز سعی کردم نیازم رو در کنار همین خوندن یه جوری با این مردم به دست بیارم. امیدوارم که مشکلی برای هیچ کس پیش نیاد که بخواد هنرش رو به نمایش بگذاره یا از هنرش بخواد استفاده کنه. تو روزنامه هم که از ما عکس گرفتن و نوشتن، مقاله نوشتن، بالاش با تیتر درشت نوشتن از صدایم نان میخورم. از صدایم نه به دیر پانه آدم، نه به مسجد و کلیسا،
که برای کعبه دل به ره خدا رسیدم. عاشقی سرمست و بی پروای منم، بی خبر از خویش و از دنیا منم. بس که با جان دلم یا رب دیگر از خلق جهان بی خبرم کن، چون سرو سرافراز چمن بی ثمرم کن. آثار من آتش بزن و خاک سرم کن، دیگر ز هنر خسته شدم بی هنرم کن. تا کی غم آزادگی و این همه حرمان، من ماندم و تنها دلی از کرده پشیمان. انصاف و مروت که در این دوره ما نیست، بیداد به حدیست که انگار خدا نیست. در طینت این خلق حسدخوی صفا نیست، در خانه دین سوختگان قبله نما نیست. با این همه خودبینی ما کیست خدابین؟ ظلمتکده شد سینه این خلق خطابین. افزون طلبی دامن پرهیز بسوزد، صد ملک از این برق شررخیز بسوزد. ایمان چو بشد کاخ شرف نیز بسوزد، زین آتش بی حوصله هر چیز بسوزد. اینها همگی میوه فرهنگ نوین است، اینها همگی میوه فرهنگ نوین است. وین پیشکشی ها همه از غرب زمین است. داروی هنر گر که شفابخش روان است، این گونه هنرها که سراپا هیجان است. موسیقی امروز یکی پتک گران است، گویی به پی کوفتن مغز جهان است. این است اگر نقش هنر، وای هنرمند دنیای عجیبی شده دنیای هنرمند. آن زندگی ساده و دیرین چه بدی داشت، آسودگی و فکره پیشین چه بدی داشت. فرزند و پدر یک دل و یک جان چه بدی داشت، وان عاشقی و بوسه شیرین چه بدی داشت. این علم عجب دشمن سرسخت بشر بود، ای کاش که این عصر اتم عصر حجر بود. نسل بشر امروز نداند به چه کار است، چون نقطه پرگار به سرگیجه دچار است. آن برده نگهداری و این پرده دری بین، سرلوحه منشور حقوق بشری بین. در قلب تمدن بنگر خون توحش، فرهنگ مگویید که محبوب توحش. دود سیاه کفر ز مه تا دل ماهی، بر دامن هر راهبه 100 لکه سیاهی. طوفان دگر باید و نوح دگری نیز، که از پا فکند فتنه این عهد بلاخیز. قومی که دلاکنده صلحند و دادند، ظاهر پی آزادی باطن به عنادند. از نسل جوان هیچ نپرسند چه گویند. یا رب دیگر از خلق جهان بی خبرم کن، چون سرو سرافراز چمن بی ثمرم کن. آثار من آتش بزن و خاک سرم کن، دیگر ز هنر خسته شدم بی هنرم کن، بی هنرم کن. تشکر میکنم از یکایی که شما هنردوستان، عاشقان اهل ذوق و ادب و هنر که منو با صدای خسته تحمل میکنید. عذرخواهی میکنم از یکایی که شما آقایان و خانمای محترمی که صدای منو میشنوید.
یه کمی امروز حنجرم سینم مریضه، با صدای خسته، با تمام خستگی ها دوست دارم شما رو شاد ببینم. میخونم آهنگ بعدی رو از هنرمند بعدی. امیدوارم که صدای خسته من شما رو خسته نکنه. تشکر میکنم. من سر زلفم به تو عالم نفروشم، همیشه بر ماه و پروین نگرم، اگر آید رخسارش در نظرم، چه بگویم به که گویم به که همیشه شاد باشید. هزار در نرفتم، در آشنا زدم من، هزار در نرفتم، در آشنا زدم من، دلم از تنهایی تو حتی یک نفر جدا نیست. گله سر کن که میدونم گلات یکی دوتا نیست، گلات یکی دوتا نیست. ای وطن ای ریشه من، عشق من اندیشه من، گور من گهواره من، قلب پاره پاره من، قلب پاره پاره من. بگو از اونام که رفتن تو رو این جوری شکستن، بگو از اونا که موندن دل تو اینجا سوزوندن. ولی من نه اهل سودام، نه به فکر ترک اینجام، خاک تو از ریشه من، خاک تو خون تو رگهام، خاک تو خون تو رگ.
روز خوب و روز خوبی داشته باشید. ممنون. یه خبر خوش به مسافرها بدم. پس فردا دوشنبه تعطیل رسمی اعلام شد. همه میتونید استراحت کنید. تولد منه. شاد باشید. متشکرم. خدا نگهدارم.